سلام و عرض ادب و احترام خدمت همراهان عزیزمون. شما دارید قسمت ششم ویدیو راه رو تماشا میکنید و ما تو این قسمت میخوایم راجع به کتابی حرف بزنیم به نام در باب شجاعت. این کتاب رو آقای جفری اسکار نوشته، آقای رسول سعدونی ترجمه کرده و نشر بیتگل هم در مجموعه دانش زندگیش این کتاب رو منتشر کرده. کتاب با یه ایده شروع میشه و اون در واقع ایده اینه که میگه حکایت شجاعت‌های بزرگ و مثال زدنی که ما دائما توی ادبیات، توی سینما، توی رسانه‌ها میشنویم در عین حال هم الهام بخشه و هم فلج کننده است. الهام بخش از این جهت که نشون میده انسان میتونه به چه جایگاه والای اخلاقی برسه و البته همزمان فلج کننده است از این نظر که به آدمهای معمولی به ما میگه چقدر این شجاعتهای بزرگ دور از حد و اندازه و توان ماست و اگه یه تصویری انقدر دست نیافتنی از شجاعت بسازیم که فقط دلاوران بزرگ قادر به انجامش هستن، در حق دنیا و در حق انسان اجحاف خیلی خیلی بزرگی کردیم. ولی چرا؟ دلیلش اینه که کتاب اشاره میکنه که چون مهمترین فضیلت جهان که هر انسانی میتونه به سهم خودش تجربهش کنه و در خودش پرورش بده همین فضیلت شجاعته. بسیاری از فیلسوفان، بسیاری از خردمندان در تاریخ بشر شجاعت رو مهمترین فضیلت اخلاقی میدونستن و معتقد بودن مثل پاشنه در که در حول اون میچرخه، همه فضیلت‌های اخلاقی حول شجاعته که میچرخه. اما چرا اینجوریه؟ دلیلش اینه که اول باید شجاع باشیم تا بتونیم فضایل اخلاقی دیگر رو به دست بیاریم. مثلا اگه تلاش ما برای راستگو بودن، برای سخاوتمند بودن به محض مواجهه با موانع یا با سختی ها یا با وسوسه ها ناپدید بشه، یعنی ما از همون اول این فضایل اخلاقی رو نداشتیم. برای همینه که به شجاعت میگن ستون فقرات اخلاق. و حالا برگردیم به اون نکته‌ای که نویسنده آقای جفری اسکار با شروع کرده بود. اون نکته‌ای که اگه ما شجاعت رو فقط در دسترس عده کمی از آدم‌ها قرار بدیم، اون وقت تعداد زیادی از آدم‌ها رو نه تنها از شجاعت بلکه از بقیه فضیلت‌های اخلاقی هم محروم کردیم و در واقع در انحصار گروه اندکی قرار دادیم و اینجوری جامعه قطعاً مسیر درست و خوبی رو نمیره. حرف نویسنده اینه که تا شجاعت به یک فضیلت عمومی تبدیل نشه، هیچ خیری در هیچ جامعه‌ای محقق نمیشه. شجاعت یعنی توانایی عمل کردن به آنچه باید علی‌رغم ترس. پس شجاعت معادل نترسیدن نیست، بلکه معناش احساس ترس اما علی‌رغم اون احساس هراس عمل کردنه و در واقع این زیباترین پورتره از یک انسان رو میسازه. فردی که هم به عمق خطر آگاهه، هم به آسیب پذیری خودش آگاهه، هم نسبت به سرنوشت خودش بی‌علاقه نیست، اما با این وجود آرام و بدون تشویش کار درست رو انجام میده و این ممکن نمیشه مگه اینکه ما ترس رو ملاقات کنیم. شجاعت یعنی تاختن علی‌رغم ترس و شجاعت پس یک مسیره، یک فراینده و ما به عنوان یک صفت ذاتی و جدا از احساسات منفی دیگه نمیتونیم تعریفش کنیم. شجاعت فرایند پشت سر گذاشتن تدریجی احساسات فلج کننده است و این در واقع تردیدها و هراسها که آدمها حس میکنن در همه انسانها فراگیر و طبیعیه. نویسنده بعد از تعریف شجاعت تو فصل دوم یه نکته جالب دیگر رو مطرح میکنه. راجع به این حرف میزنه که چطور میشه تو شرایط مخاطره آمیز انسان بر ترسش پیروز بشه. چطور این فرایندی که راجبش حرف زدیم رو آدم‌ها میتونن انجام بدن. به دیالوگی از مکبث اثر شکسپیر اشاره میکنه، جایی که مکبث دچار هراس شده از ناکامی و لیدی مکبث بهش میگه که اما شجاعتت را استوار کن و ما ناکام نمیمانیم. در واقع این مفهوم را از مکبث قرض میگیره و این رو بسط و گسترش میده. میره سراغ مفهوم استوار کردن شجاعت یا اراده. توضیح میده که شجاعت ویژگی نیست که خود به خود و در واقع خیلی اتوماتیک به منصه ظهور برسه، بلکه برای به کار آوردنش تلاش و اراده نیازه. و حرف بسیار مهمی که اینجا تو این فصل میزنه اینه
که ما باید شجاعتمون رو استوار کنیم، نه اینکه فقط منتظر بمونیم تا شجاعت ما رو استوار کنه. اما چطور میشه شجاعت رو استوار کرد؟ راهش تقویت انگیزه ضعیف شده توسط ترس با یه انگیزه دیگه است. یعنی نویسنده توضیح میده که مسیر واقع بینانه انجام کارهای شجاعانه تو زندگی آدم‌ها معمولاً یه جایی داره که پر از تردید میشه انسان. اما اینجا یه انگیزه دیگه میتونه کفه ترازو رو به نفع شجاعت و انجام کار درست سنگین کنه. مثلا ارزش هامون، مثلا اصول اخلاقیمون، مثلا معنای زندگیمون، مثلا دلبستگی هامون، مثلا هویتمون و از همه مهمتر به طرز عجیبی مثلا منطقمون. نویسنده توضیح میده که شجاعت برخلاف چیزی که فهم عمومی ازش برداشت میکنه یه عمل غیر منطقی و کور نیست. اتفاقا کاملا میتونه بر اساس منطق تعریف بشه. نویسنده توضیح خیلی جالبی اینجا میده و میگه که توجه بیش از اندازه به اجتناب از هر چیزی که مثلا رنگ سختی داره یا ناراحتی داره یا عدم قطعیت داره هویت انسان رو به معنی واقعی کلمه ویران میکنه و بیمار میکنه. یعنی ترس مثل یه نفرین تو مرکزیت آگاهی انسان قرار میگیره و کل هویت انسان رو از درون ویران میکنه. اما چرا؟ دلیلش اینه که کسایی که بیشتر از اندازه درگیر این هستن که دنیا آزارشون نده و در واقع از حاشیه امنشون بیرون نیان، کل زندگیشون رو به صورت واکنشی سپری میکنن و وقتی زندگیشون رو ارزیابی میکنی میبینی کنش که یه جورایی تعریف یک انسانه در زندگیشون وجود نداره، خالی از کنش میشن. اما چطور ترس ما رو فلج میکنه؟ مثل یه نفرین ما رو تسخیر میکنه. ترس اینجوری تبدیل به نفرین میشه که میاد خیلی آرام و آهسته نقطه مرکزی آگاهی انسان رو تسخیر میکنه. بعد کل آگاهی، کل زندگی انسان متمرکز میشه بر این که از سختی ها و از خطرات اجتناب کنه. در واقع اینجوری کل اون خطرات و ترس ها میشن کانون هویت انسان. اتفاقا چیزایی که ما میخوایم ازشون اجتناب کنیم از درون اینجوری ما رو تسخیر میکنن. یعنی میخوام بگم شجاعت نزد همه تقریبا خردمندان یک فضیلتی بر پایه منطقه، چون کلید رستگاری و آزادی انسانه. تو فصل سوم نویسنده به این ایده میپردازه که تو طی تاریخ انسان مخصوصا توی گذشته یک انحراف و یک اشتباه خیلی مهمی رخ داده که باید اصلاحش کنیم و اون اشتباه این بوده که شجاعت فضیلتی بوده غالبا تو جوامع مختلف که فقط به نفع مردان مصادره شده. یعنی رد پاشو توی زبان هم میتونیم ببینیم. مثلا تو زبان یونانی یا تو زبان لاتین معادل شجاعت اون کلمه‌ای که از ریشه کلمه مرد گرفته شده. یا اگر ضرب المثل‌های زبان‌های مختلف رو بررسی کنیم میبینیم تو طی تاریخ، تو گذشته آدم‌ها شجاعت رو صفتی در انحصار و شایسته مردان میدونستن. مثلا اگه ونوس الهه عشق خداوندگار حفاظت از جنس ماده است، خداوندگار حفاظت از مردان مارس یا خداوندگار مهیب جنگه. در واقع نویسنده توضیح میده که ساختارهای قدرت در زمان گذشته به زنان بیشتر فضیلت‌های منفعلانه‌ای مثل بردباری یا تحمل رو توصیه می‌کردن و شجاعت انگار ملک مطلق مردان بوده. اینجا یه نکته خیلی مهم هست که باید روش تاکید کنیم و اون نکته اینه که والدین به فرزندانشون چه پسر و چه دختر مهمترین چیزی که میتونن بیاموزن بر اساس توضیحاتی که نویسنده داد یاد دادن فضیلت شجاعته. خیلی نکته مهمیه. تو زندگی فردی و اجتماعی میتونه خیلی اثرگذار باشه. مثلا تو زندگی فردی یه زمانی میرسه که هیچ چیز تو وجود آدم باقی نمیمونه. من از لحظه های یأس دارم حرف میزنم، از لحظه هایی که همه وجود آدم ساکت و سرد میشه، یخ میزنه،
منجمد میشه و تو این لحظه ها اون صدای والدینه که میتونه این وضعیت نفرین آمیز رو از بین ببره یا اینکه نه میتونه تداوم بده. در واقع سوالی که هر والدی باید از خودش بپرسه اینه که تو اون لحظه ها چه یادگاری، چه پژواکی در ذهن فرزندش به جا گذاشته. پژواک این که تو شکست خواهی خورد یا قضاوت‌های سختگیرانه و فلج کننده، یا پژواکی که میتونه امید و انگیزه تولید کنه و انرژی تولید کنه برای اینکه آدم از اون شرایط یأس بتونه بیرون بیاد. اگه بخوام حرف کتاب رو خیلی خلاصه و موجز بگم، حرف کتاب اینه که شجاعت اندیشیدن داشته باشیم و به دیگران هم شجاعت اندیشیدن بدیم و اینطور شاید یه بستری در جامعه فراهم شه برای رشد بزرگترین فضیلت‌ها.